در حالی از راز و رمز که حتی در محافل نظامی منطقه نیز به ندرت درباره‌اش سخن گفته میشد، داستان ورود مجموعه‌ای از جنگنده‌های ناشناخته به نیروی هوایی جمهوری اسلامی ایران آغاز شد. هواپیماهایی که نه به سادگی میشد آنها را در طبقه بندی‌های معمول قرار داد و نمیشد رد پای روشنی از سازنده یا مسیر تأمینشان پیدا کرد. نخستین زمزمه‌ها از یک فرود شبانه در یکی از پایگاه‌های جنوبی کشور آغاز شد. فرودی بدون اعلام قبلی در تاریکی و با پوشش الکترونیکی سنگین. دفاع بود. ساخت یک جنگنده بسیار کار پیچیده، همان گونه که افسران نگهبان آن شب بعدها در گزارش‌های محرمانه‌ای نوشتند، صدای غریبی در آسمان می آمد، سایه‌هایی که بیشتر به شبح شبیه بودند تا به هواپیما. روزها بعد یک بدنه نیمه کاملا بازسازی شده در یک آشیانه خصوصی دیده شد. اسکلت بدنه‌ای با خطوطی غیر متعارف، پوشش‌های جاذب رادار در بعضی بخش‌ها و مجموعه‌ای از محفظه‌های داخلی که برای حمل محموله یا سامانه‌های خاص طراحی شده بودند. در میان شایعات بیشتر تحلیلگران نظامی داخل کشور و کارشناسان مستقل بر این باور بودند که این جنگنده ها نه محصول یک کارخانه ملی بلکه حاصل تراوشات یک شبکه خرید بین المللی، بازاری سیاه و مجموعه‌ای از مهندسی معکوس و ارتقای بومی هستند. اما واقعیت آن بود که حتی وقتی برخی قطعات به آزمایشگاه‌های داخلی فرستاده شد، مواد و آلیاژها و مدارهایی یافت شد که نه به راحتی در بازارهای عمومی یافت میشد و نه با نشانگرهای معمول تولید کنندگان حاضر در جهان مطابقت داشت. گویی که مجموعه‌ای از فناوری‌های مختلف از گوشه و کنار دنیا در یک بدنه جمع شده بود تا موجودیتی جدید خلق کند. یک جنگنده ناشناس، همزمان آشنا و غریب، همپوشان با تجارب گذشته و گسسته از الگوهای شناخته شده. مهمترین ویژگی این جنگنده ها نه سرعتی افسانه‌ای و نه موشک‌های مرگبار، بلکه قابلیتی بود که طراحان و مهندسان داخلی آن را پنهانکاری عملیاتی تطبیقی نامیدند. سامانه‌ای که قادر بود ضمن تغییر امضای راداری و فروسرخ خود را به صورت الکترونیکی با محیط مأموریتی تطبیق دهد. به معنای دیگر، هواپیما می توانست بسته به توپوگرافی، وضعیت هوا و حضور دشمن بازپیکربندی کند و به سرعت امضای قابل تشخیصش را تغییر دهد. این قابلیت در عرصه نبردهای مدرن که تشخیص سریع و پاسخگویی الکترونیکی اهمیت حیاتی دارد، باز تعریفی از پنهانکاری ارائه میداد. نه صرفاً مخفی شدن از رادار، بلکه مخفی شدن از الگوریتم‌ها، از لرزش‌های مادون قرمز و از شبکه‌های همپوشانی که برای شناسایی هدف طراحی شده بودند. در مراکز آزمایشی، خلبانان داوطلب نخستین پروازها را انجام دادند. پروازهای کوتاه در روز و بلند در شب که هر یک به طرزی غیرمنتظره رفتار هواپیما را آشکار می ساختند. ناپایدار شدن ناگهانی رادارهای هدفگیری دشمن، کاهش شدت بازتاب‌های مادون قرمز در لحظات عبور از ابرها و مواردی تغییر صدای پروانه یا جت که تحلیلگران صوتی را به اشتباه می‌انداخت. گزارش‌های تاکتیکی اولیه نشان دادند که جنگنده‌ها بهترین عملکرد را در عملیات‌های نقطه‌ای و ضربتی دارند. ورود سریع به فضای دشمن، انجام حمله‌ای متمرکز و خروج پس از یک بازه زمانی کوتاه بدون اینکه رد پای الکترونیکی پایداری از خود به جای بگذارند. این ویژگی آنها را برای مأموریت‌های شناسایی عمیق، اخلال الکترونیک و حتی حملات محدود به تأسیسات حساس ایدئال می‌کرد. اما هر فناوری که مزیتی نو می‌آورد، هزینه و معمایی نیز در پی داشت. پرسش بزرگ در محافل اطلاعاتی و دیپلماتیک این بود: چه کسی این جنگنده‌ها را ساخته و چه نیت یا شبکه‌ای پشت این خرید پنهانی قرار دارد؟ در یک سناریو، برخی ناظران تأکید کردند
کردند که بازیگران غیررسمی امکان انجام چنین معامله‌هایی را دارند. شرکت‌های پوششی، میانی‌های لوجستیکی و تجهیز کنندگان مستقل که قطعات را از نقاط مختلف جهان جمع‌آوری می‌کنند و در یک فضای خاکستری بین قانون و بازار سیاه محصولی واحد عرضه می‌کنند. در سناریوی دیگری پروژه‌هایی از درون یک کشور ثالث مد نظر بود، کارخانه‌هایی که بخشی از تولید خود را به صورت زیرزمینی به بازارهای موازی می‌فروشند، اما هیچ کدام از این فرضیه‌ها به صورت قطعی اثبات نشد. اسناد رد و بدل شده، پیام‌های رمزگذاری شده و حساب‌های بانکی پیچیده تنها لایه‌ای دیگر به حاله ابهام افزودند. در همین حال واکنش‌های منطقه‌ای شماری از توازن‌های ژئوپلیتیک را دگرگون ساخت. همسایگان و قدرت‌های فرامنطقه‌ای که پیش از این رفتارهای هوایی ایران را قابل پیش‌بینی می‌دانستند، ناگهان با قابلیت‌هایی روبرو شدند که می‌توانستند ساختارهای بازدارنده آن را به پرسش بکشند. نشست‌های محرمانه و جلسه‌های اضطراری در پایتخت‌های مختلف آغاز شد. محافل دیپلماتیک به دنبال شیوه‌هایی برای فشار و کشف منشأ این هواپیماها بودند و در عین حال نیاز به فهم دقیق‌تر از توانمندی‌های واقعی این جنگنده‌ها بود تا واکنش‌ها نه بیش از حد تند و نه ضعیف و بی اثر باشند. این واقعیت که جنگنده‌ها بخشی از آرایش نیروی هوایی شدند موضوع دیگری را به همراه داشت: انتقال دانش و آموزش نیروی انسانی. خلبانان و تکنیسیان‌ها نه تنها باید با پرواز و تعمیر و نگهداری این هواپیماها آشنا می‌شدند، بلکه باید با منطق نوین مبارزه الکترونیک و تئوری‌های جدید پنهانکاری تطابق می‌یافتند. پایگاه‌های آموزشی به سرعت بازسازی شدند، سازی‌های دیجیتال گسترده‌ای انجام گرفت و سناریوهای متنوعی از مقابله با سامانه‌های دفاعی مختلف ساخته شد. از سوی دیگر مهندسان داخلی به دنبال درک و تقویت سامانه‌های موجود بودند. پروژه‌ای ترکیبی از مهندسی معکوس و توسعه نرم افزارهایی که می‌توانستند زبان الکترونیکی جنگنده‌ها را با شبکه فرماندهی و کنترل بومی پیوند دهند. در لایه‌ای دیگر رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی محلی و منطقه‌ای به سرعت داستان را به سمت شاعرانه و گاهی توطئه محور بردند. تیترها از شبح آسمان ایران تا رازپوش‌های جدید و داستان‌های خیالی درباره مأموریت‌های نامعلوم منتشر شد، در حالی که اطلاعات رسمی تنها قطره‌ای از حقیقت را نشان می‌داد تا فشارهای اطلاعاتی را مدیریت کند. اما اثرات استراتژیک واقعی زمان بیشتری برد تا نمایان شود. در اولین مراحل عملیاتی جنگنده‌ها تعدادی از مأموریت‌های شناسایی طولانی مدت که پیش از این نیازمند استفاده از پهپادهای گران قیمت یا پروازهای خطرناک بود، اکنون با ریسک کمتر و شانس بازگشت بیشتری انجام شد. این امر به فرماندهی اجازه داد تا اطلاعات دقیق تری از تأسیسات حساس منطقه‌ای و حرکات نیروهای همسایه به دست آورد، ضمن آنکه آزمون‌های پنهانکاری در مواجه با سامانه‌های جدید اسکادار یا دم افزارهای ردیابی نشان از نقاط قوت و البته محدودیت‌هایی داشت که به سرعت در دستور کار رفع نقص قرار گرفت. محدودیت‌هایی که اغلب به اندازه‌گیری‌های انرژی، استحکام متریال در پروازهای طولانی و وابستگی به قطعات خاص برای تعمیرات باز می‌گشت، مواردی که نشان می‌داد این جنگنده‌ها هنوز در مرحله بلوغ فنی کامل نیستند. هرچند که می توانستند در نقش‌های تاکتیکی دقیق و محدود تحولی ایجاد کنند. روایت پردازی نهایی اما آنگونه که پژوهشگران آینده به آن نگاه خواهند کرد. ترکیبی از جاه طلبی فنی، نیازها و توانمندی‌های میانی بازار بین‌المللی خواهد بود. کشوری که برای دستیابی به برتری منطقه‌ای به دنبال ابزارهای نو و کم هزینه است. بازیگران غیررسمی که در حاشیه‌های نظام تولید جهانی عمل می کنند و فناوری که مرزهای شناخته شده رزم هوایی را جابجا می کند.
در این میان پرسش‌های اخلاقی و حقوقی نیز مطرح شدند. آیا خرید و استفاده از چنین جنگنده‌هایی با منشأ نامشخص و تکنولوژی‌های گمنام می‌تواند موجب افزایش بی‌ثباتی منطقه شود؟ آیا شفافیت نداشتن در زنجیره تأمین مسئولیت‌های بین‌المللی را تحت تأثیر قرار نمی‌دهد؟ این پرسش‌ها همراه با ملاحظات استراتژیک به تدریج به مباحثی تبدیل شدند که تصمیم گیران نمی‌توانستند آنها را نادیده بگیرند. هر تصمیم در این باره نه تنها بر ظرفیت نظامی بلکه بر روابط دیپلماتیک اقتصاد داخلی و تصویر بین‌المللی تأثیر می‌گذاشت. در پایان آنچه از مجموعه جنگنده‌های ناشناخته باقی ماند بیشتر از خود ماشین‌ها بود. داستانی از تلاش برای برابری در آسمان، تصویر شدن توانایی‌های پیچیده یک کشور در مواجهه با محدودیت‌ها و هشداری برای جهانیان که در عصر ترکیبی تکنولوژی و مرزهای سنتی توانمندی‌ها به سرعت در حال تغییرند. جنگنده‌هایی که شاید هرگز پاسخ ندادند که از کجا آمده اند، اما هر پروازشان پاسخی بود به معادلات قدرتی که دیگر نمی‌توانستند همانند گذشته ثابت بمانند. ظهور خواهد کرد. ما در حوزه پهپاد اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.